تیتر اول امشب: القاعده خانه جدیدی پیدا کرده. ایران: ادعاهای وزیر خارجه آمریکا درباره روابط بسیار نزدیک مقامات ارشد القاعده با دستگاه‌های امنیتی جمهوری اسلامی. پیش از این سخنرانی پومپئو درباره ایران، وزیر خارجه آمریکا و رئیس سازمان امنیت خارجی اسرائیل موساد در کافه‌ای در واشنگتن دی سی دیده شدند. و نامزد پیشنهادی جو بایدن برای ریاست سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA زیر ذره‌بین. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. وزیر خارجه آمریکا ساعتی پیش مدعی شده ایران به پناهگاه جدید القاعده تبدیل شده. مایک پومپئو گفته ایران افغانستان جدیده و برخلاف اونجا که القاعده در کوه‌ها مخفی بود، در ایران تحت محافظت سرویس‌های اطلاعاتی و امنیتی کار میکنه. او با اشاره به کشته شدن ابو محمد المصری در مرداد ماه در تهران گفته که او نفر دوم این گروه تروریستی که حکومت ایران بهش پناه داده بود. حضور المصری در تهران به این دلیلش اینه که ما اینجا هستیم. این که القاعده یک خانه جدید پیدا کرده و این خانه جدیدش جمهوری اسلامی ایرانه. در واکنش کمی پیشتر وزیر خارجه ایران آقای پومپئو رو جنگ طلب و دروغگو خونده و گفته تروریست‌های 11 سپتامبر از کشورهای مورد علاقه آقای پومپئو در خاورمیانه آمدند، نه ایران. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران از اسرائیل تا آمریکا با شما خواهیم بود. پیش از همه بریم در پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی، جایی که همکارم آرش علایی به ما پیوسته. آرش، از حرفای آقای پومپئو بگو که به نظر نسبتاً تند میاد در این روزهای آخرین دولت آقای ترامپ. حرفای بسیار تندی بود. بخشایی از این صحبت‌ها قبلا هم تکرار شده بود. ما بارها گزارش‌های خونده بودیم از همون زمانی که ایالات متحده حملات خودشو به القاعده شروع کرد در سال 2001 راجع به اینکه جمهوری اسلامی با حداقل با بخش‌هایی از القاعده ارتباط داره. صحبت از این بود که یکی از پسران اسامه بن لادن در ایران هست و حتی ویلای شمال اون هم آدرسش رو داده بودن که کجا زندگی میکنه و چگونه آزادانه رفت و آمد میکنه. چیزی که های پومپئو گفت غیر از اینی که القاعده الان خونه جدیدی پیدا کرده و همکاری هایی که با وزارتخونه های اطلاعاتی ایران داره و سپاه پاسداران، این هست که از سال 2015 که جمهوری اسلامی قرارداد برجام رو با 5 قدرت جهانی امضا کرد، آقای پومپئو ادعا کرد که اتفاقا از همون موقع رابطه ایران با القاعده دچار تحول شده و اون چیزی که ایشون ادعا کرد این که به جنگجویان القاعده حتی پاسپورت ایرانی میده یا از فرودگاه‌های ایرانی میذاره اونها پرواز کنن به کشورهای دیگه و بعد اینو ربط داد به بعضی از حملاتی که در کشورهای اروپایی اتفاق افتاده، مثل اتفاقی که در هامبورگ افتاده بود. یک سلول تروریستی همین چند سال پیش در هامبورگ کشف شد که اونها هم اسلامگرا بودن و حملاتی هم که در فرانسه به کنسرت گروه ایلز آف دث متال انجام شده بود یا به مجله شارلی هبدو که اون هم به اسلامگرایان افراطی نسبت داده میشه. ممنونم از آرش علایی، خبرنگار ما از روبروی کاخ سفید در واشنگتن دی سی. احمد باطبی، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی هم از واشنگتن به ما پیوسته. آقای باطبی، فرصت زیادی به پایان دولت فعلی آقای ترامپ باقی نمانده. در واقع این فشارهایی که دارن میارن به نظرتون چه دستاوردی میتونه داشته باشه؟ منطقی که آقای دولت ترامپ و شخص آقای ترامپ در این سالها در مورد ایران پی گرفته بود این بود که ایران بعد از برجام خطری که به صورت بالقوه بود رو به فعل در آورد. یعنی اینکه خطر دستیابی به بمب اتم با برجام و دسترسی ایران به برخی منابع مالی و باز شدن ارتباطاتش تبدیل شد به حمایت مستقیم و غیر مستقیم از تروریسم در منطقه. از نیمه دوم دهه 70 خورشیدی هم اگر صحبت‌های مقامات ایران رو شما نگاه بکنید، مخصوصا مقامات نظامی، همیشه ایران در واقع منطقشون بر این استراتژی استوار بود که ما جنگ رو از مرزهای خودمون دور بکنیم و در بیرون مرزها جنگ رو ادامه بدیم. بنابراین حمایت از گروه‌های نیابتی و گروه‌های تروریستی طبعا یکی از استراتژی‌هایی بود که
ایران در پیش گرفته بود در این سالها و کاری که الان دولت آقای ترامپ میخواد انجام بده اینه که تمام این خطرهایی که داکیومنت شده و الان آرش علایی همکارتون هم نمونه هاش رو ذکر کردن، اینها رو به صورت مکتوب و به صورت قانونی ارائه بکنه و بتونه از طریق راهکارهای قانونی که در ساختار دولت و قانونگذاری ایالات متحده است اونها رو مستند بکنه که دولت بعدی که سر کار خواهد آمد بتونه لزوما بتونه یعنی ملزم بشه به اینکه اونها رو پیگیری بکنه یا از اون چارچوب به اصطلاح مشخص شده خارج نشه. همین نکته‌ای که می‌فرمایید بسیار جالب هست، چون به نظر میاد اعضای کابینه‌ای که آقای بایدن داره انتخاب میکنه کم و بیش همون تیپایی هستن که طرفدار مذاکره با ایران و برجام بودن. در شرایطی که الان آقای پومپئو داره میگه القاعده خانه امنی در ایران داره، چقدر این شرایط رو دشوار خواهد کرد برای دولت بعدی حتی اگر متمایل باشه به بازگشت به برجام؟ ببینید سیاست خارجی ایالات متحده چندان این سابقه چند ساله رو شما نگاه بکنید در چند دولت متفاوت چندان تغییری نخواهد کرد. زیاد نباید توجه کرد به اون چیزی که در دوره انتخابات مطرح میشه و گفته میشه. در عمل چه دموکرات ها چه جمهوری خواه اگر واقعا خطری در مورد ایالات متحده وجود داشته باشه یک خط مشی رو پیگیری خواهند کرد و اینم در گذشته هم به اصطلاح ثابت شده توی عملکردی که لااقل شما در دوره اوباما دیدید. اما به طور مشخص در مورد ایران و حمایتش از القاعده، ایران یک کشوری است که دارای یک حکومتی است که در سازمان ملل صاحب صندلی هست، متعهد به قوانین بین المللی است. وقتی از یک هم عملی و هم به اصطلاح مالی حمایت میکنه از یک گروه تروریستی بزرگ که دستش آلوده به خون مردم بیگناه در سراسر جهان است، این بسیار عواقب خواهد داشت و چه آقای ترامپ و چه آقای بایدن در کاخ سفید باشه از چارچوبی که قانون مشخص میکنه در برخورد با چنین چیزی عدول نخواهد کرد. نمیتونه یعنی این کار رو انجام بده. ممنونم از شما. احمد باطبی، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از واشنگتن دی سی با ما. تحولات زیادی در فاصله 8 روز باقی مانده تا پایان دولت ترامپ در جریان. دیروز خبرنگارها رئیس سازمان امنیت خارجی اسرائیل موساد رو همراه وزیر خارجه آمریکا در کافه‌ای در واشنگتن دی سی در آمریکا دیدن. درست یک روز قبل از همین سخنرانی امروز آقای پومپئو. همکارم اشکان صفایی از حیفا در اسرائیل به ما پیوسته با جزئیات بیشتر. اشکان. بله خب این خبر رو بامداد امروز اولین بار مردیت مکگار خبرنگار پلیتیکو منتشر کرد. گفت که خودش در واقع شب گذشته دیده که یوسی کوهن رئیس موساد و وزیر خارجه آمریکا مایک پومپئو به اون رستوران یا کافه رفتن و در اونجا غذا خوردن. بله خب این دیدار دقیقاً یک روز قبل از سخنرانی امروز پومپئو در مورد القاعده انجام شده. سخنرانی خب پومپئو در اون به موضوع نفر دوم القاعده هم در واقع اشاره کرد، محمد المصری و ابو محمد المصری، و فراموش نکنیم که ابو محمد المصری 5 ماه پیش کشته شد و 2 ماه پیش که خبرش رو نیویورک تایمز و اسوسییتد پرس اعلام کردن گفتن که ماموران موساد اون رو در تهران کشتن و احتمالاً گفتن که در واقع اطلاعات مربوط به اینکه کجا زندگی میکنه و چه کار میکنه رو آمریکا در اختیار موساد گذاشته بوده. اما در کنار اون بلومبرگ هم امروز یک خبری رو منتشر کرده و نوشته دولت نتانیاهو تلاش‌های خودش و آمادگی خودش رو برای مقابله با پیوستن دوباره آمریکا به برجام آغاز کرده. گفتن که میتونه به صورت در واقع آشکار مخالفت کنه از راههای پشت پرده و یک راه دیگه هم که در واقع راه پر ریسک تری هست این هست که عملیاتی رو علیه برنامه اتمی ایران انجام بده، از جمله کشتن مقامات اتمی در ایران. اشکان صفایی در حیفا، ممنونم از تو. جو بایدن ویلیام برنز رو به عنوان نامزد پیشنهادیش برای ریاست سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA معرفی کرده. ویلیام برنز کیه؟ چرا جان کری بهش لقب دیپلماتا داده و چه نقشی در مذاکرات محرمانه بین ایران و آمریکا داشته؟ امشب ویلیام برنز رو زیر ذره میبریم. مارس 2013 اوایل سال 92 گروهی از مقامات آمریکایی به ریاست ویلیام برنز با هواپیمایی که نشان دولتی نداشت به عمان پرواز کردند تا یه سری مذاکرات محرمانه رو با مقامات جمهوری اسلامی انجام بدن. اون موقع هنوز روحانی رئیس جمهور نشده بود و احمدی نژاد رئیس دولت بود. حداقل 5 مذاکره قبل از برجام بین ایران و آمریکا انجام شد. 2 تای اونها درست بعد از انتخاب روحانی بود. بعدا معلوم شد پشت درهای بسته مذاکرات در مورد فعالیت‌های هسته‌ای ایران بوده. مذاکراتی که راه رو
برای توافق برجام هموار کرد. حالا رئیس اون مذاکرات محرمانه مدیر پیشنهادی بایدن برای سازمان CIA شده. سال 1994 مجله تایم ویلیام برنز رو که به بیل هم معروفه جز 50 مدیر آینده‌دار زیر 40 سال معرفی کرده بود. او حالا 44 سالشه و انگار پیشبینی مجله تایم درست از آب در اومد. در 5 دولت و با 5 رئیس جمهوری کار کرده و با 33 سال سابقه در سطوح بالای وزارت امور خارجه از کارکشته ترین کارمندان دولت آمریکاست. When they ask you to interview Bill Burns about diplomacy, it's like interviewing Elvis about the guitar. کمی جوونش کردم، البته 44 سالش نیست، 64 سالشه. از جمله سوابقش اینایی که می‌بینید: سفیر آمریکا در اردن بین سالهای 98 تا 2001، دستیار وزیر امور خارجه بین سالهای 2001 تا 2005، سفیر آمریکا در روسیه بین 2005 تا 2008 و از سال 2008 تا 2011 معاون سیاسی وزیر امور خارجه ایالات متحده آمریکا بوده و قائم مقام وزیر امور خارجه هم بوده تا سال 2014 که بعدش بازنشست شد. بعد شد رئیس مؤسسه کارنگی برای صلح بین‌الملل که در واقع یک اتاق فکر در مورد امور بین‌الملله. بیل یا همون ویلیام برنز دکترای روابط بین‌الملل از دانشگاه آکسفورد داره و منتقد سرسخت سیاست‌های ترامپ و حتی پیش بینی کرده بود که اگر ترامپ ببازه انتقال قدرت آسان و بدون دردسر صورت نمیگیره. پارسال دست کم 4 آمریکایی به جرم جاسوسی برای چین در آمریکا دستگیر شدند و همین چند ماه پیش یک مأمور اطلاعات آمریکا به جرم فرستادن اطلاعات به چین به 19 سال زندان محکوم شد و این یعنی ویلیام برنز کار سختی در پیش داره، چرا که اتفاقا نقطه ضعف برنز تجربهش در مورد چینه و البته نقاط قوتش روسیه است و خاورمیانه. در هر دو منطقه حضور داشته و به زبانهای روسی و عربی هم مسلطه. حالا قرار یک دیپلمات رئیس سازمان جاسوسی آمریکا بشه، دیپلماتی که حالا باید خودش رو با روش‌های غیر دیپلماتیک هم آشنا کنه. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن به ما پیوسته. آقای آرامش، کارنامه پرباری داره و مذاکراتی که آمریکایی‌ها با ایرانی‌ها انجام دادن هم در اون نقش پررنگی داشته. چقدر به نظرتون الان مقامات جمهوری اسلامی میتونن نفس راحتی بکشن که کسی که در رأس سازمان CIA قرار میگیره شاید شرایط رو برای عادی‌تر شدن اوضاع ایران فراهم بکنه؟ اصلا نمیتونن نفس راحتی بکشن. این که فقط چون کسی رئیس مذاکره کنندگان بوده این نمیشه که کسی بوده که خب با اینها به قول معروف رفاقتی داره. اصلا و ابدا. یعنی ایشون یک دیپلمات کارکشته است. ایشون کسی بوده که از در 5 دولت مختلف جمهوری‌خواه و دموکرات غیر حزبی ایشون کار کرده، معاون وزیر خارجه بوده و اتفاقا اولین کسی هم نیست که از حالت دیپلمات به سمت سازمان امنیت کل کشور میره. مثلا آقای پرزیدنت بوش پدر سفیر ایالات متحده در چین شدن. ارزم به حضور شما افراد دیگه داشتیم مثل آقای پورتر گاس که از مجلس آمد، خود مایک پامپو از مجلس آمد، تشکیل در کمیته‌های اطلاعات امنیت بودن. ولی خب شما معاون اول وزیر خارجه هم که هستید بالاخره هم از سازمان اطلاعات وزارت خارجه، هم از سازمان امنیت کل یعنی Director of National Intelligence و هم از CIA شما هر روز به قول معروف بریفینگ میگیرید یا مطلع میشید و با اون همکاری بسیار بسیار نزدیکی دارید. انتخاب آقای برنز برای بزرگترین سازمان جمع‌آوری اطلاعات انسانی نه تکنولوژیکی، چون بزرگترین سازمان‌های اطلاعاتی ایالات متحده دست وزارت دفاع هستند، مثل NSA، مثل DIA، اینا همه نظامی هستن، ولی به عنوان سازمانی غیر نظامی آوردن آقای برنز 2 نکته نشون میده. یکم مدیر راهبردی میخوان برای اینکه این سیاست‌های ایالات متحده و سیاست‌های امنیتی ایالات متحده رو تبیین بکنه برای نه فقط این دولت بلکه برای 4 سال، 8 سال یا 10 سال آینده. اون کاری که مثلا میگم آقای جورج تنت، اون رئیس سابق CIA بسیار معروف که آقای کلینتون آورد برای مسئله عراق و آقای بوششون استعفا داد چون گفتن اطلاعات غلط و غیر و ذالک، ولی همچین کاری ایشون اومد یک CIA رو که ساخته شده بود برای مقابله با شوروی عملا سعی کرد اون رو تغییر بده به یک CIA که ساخته شده برای مقابله با تروریسم. خطرهای آتی ایالات متحده، چین، روسیه از لحاظ امنیتی اطلاعاتی، ولی از اون طرف هم دولت‌های یاغی و گروه‌هایی که سلول‌های متراکم دارن، معذرت می‌خوام غیر منسجم دارن. به خاطر همین هم از لحاظ تاکتیکی هم از لحاظ راهبردی گزینه است بسیار خوب و احترام هر دو حزب هم آقای بیل برنز داره.
ممنونم از شما آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن با ما. بازم در آمریکا، همزمان که دموکرات‌ها طرح استیضاح دونالد ترامپ رو به کنگره ارائه دادن و جمهوری‌خواهان مانع رأی‌گیری فوری شدن، در تحولی دیگه FBI در مورد اعتراضات مسلحانه در روزهای آینده و به خصوص در آستانه روز تحلیف جو بایدن در واشنگتن دی سی هشدار داده. همکارم سمیرا قرایی از ساختمان کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. سمیرا، میدونم که کمی پیشتر رئیس جمهوری آمریکا هم بالاخره واکنش‌های جدیدی نشون داده به حرفایی که در واشنگتن دی سی پیش از یورش به کنگره زده بود. بله، سرانجام آقای ترامپ در ملأ عام ظاهر شد و صحبت‌هایی کرد. آخرین بار روز جمعه، در واقع از روز جمعه صحبتی نکرده بود. آقای ترامپ راهی تگزاس هست، به ریو گرانده میره تا از اون دیوار مرزی که دولتش بخشای رو ساخته بازدید کنه. حاوی چند نکته مهم بود صحبت‌های آقای ترامپ در جمع خبرنگاران. اول اینکه هیچ گونه انتقادی رو قبول نکرد به خودش در رابطه با صحبت‌هایی که روز 6 ژانویه کرده بود. انتقادها بسیاره که او دامن زده به شور و شعف مردم. میگه که اونهایی که تحلیل کردن صحبت‌های من رو میدونند که من این کارو نکردم، هیچ انتقادی رو قبول نکرد. نکته دوم، سوالی بود که خبرنگاری از او پرسید که آیا تصمیم به استعفا داره یا نه، که در جواب گفت که او به دنبال خشونت نیست. باز نکته دیگری که در صحبت‌های آقای ترامپ بود، مسئله استیضاح بود که اشاره کردید، مسئله فعالسازی متمم 25 بود که میگه که این اقداماتی که مجلس نمایندگان و دموکرات‌ها میخوان انجام بدن در واقع یک خشم و ناراحتی بزرگی رو در آمریکا ایجاد خواهد کرد. و نکته دیگری که اشاره می‌کنم در رابطه با صحبت‌های آقای ترامپ این بود که گفت مسئله و مشکل اصلی آمریکا اتفاقاتی است که در تابستان افتاد. اون شورش‌هایی است که در فصل تابستان در آمریکا در ایالت‌های مختلف داشت به اتفاق می‌افتاد که در اعتراض به تبعیض‌های نژادی بود، نه اونچه که ما در اینجا در کنگره دیدیم. به هر جهت مسائل امنیتی بسیاری هم مطرح است در رابطه با روز سوگند و تحولاتی که در رابطه با سرپرست فعلی امنیت میهن داریم. همه این تحولات هم فردا در حال توجه هست. ممنونم از تو سمیرا قرایی در ساختمان کنگره در واشنگتن دی سی. خب بریم به ایران. سینما سالهاست بحران مخاطب داره. امسال با بحران کرونا وضعش بدتر هم شده. این در حالیه که سینماهای بی مشتری کم کم دارن باز میشن و داوران جشنواره فیلم فجر هم در ایران به تازگی کارشون رو شروع کردن. با اینکه هنوز میزان شیوع کرونا بالاست، سینماها در بعضی از شهرها که وضعیتشون سفیدیابیه بعد از مدت‌ها بازگشایی شدن. در کل کشور فقط 277 سینما با 541 سالن نمایش تا پایان پارسال فعال بودند. این در حالی که حدود 42 سال پیش با جمعیت 36 میلیونی ایران حدود 450 و گاهی هم گفته میشه حدود 570 سینمای فعال داشته. پارسال تعداد تماشاگران سینمای ایران فقط حدود 26 میلیون نفر بوده که از سال 97 هم کمتره. یعنی از هر 3-4 نفر ایرانی فقط یک بار در سال سینما رفته. تعداد سینماها در کل کشور البته به یک اندازه نیست. استان تهران بیشترین و استان کوهگیلیر و بویراحمد کمترین تعداد سینما رو دارن. در همین استان فقط 8 فیلم سال 98 به نمایش در اومده، یعنی در هر 6 هفته یک فیلم جدید، در حالی که در تهران این عدد 84 بوده. مالکیت اغلب سینماها در دست نهادهای حکومتی مثل حوزه هنری سازمان تبلیغات اسلامیه که زیر نظر رهبر جمهوری اسلامیه. فقط 35% سینماها خصوصیان، در حالی که تولید فیلم‌های سینمایی امسال به دلیل بحران کرونا با مشکلات بسیاری روبرو بوده. جشنواره فیلم فجر فهرستی از فیلم‌ها رو منتشر کرده و گفته امسال خبری از هیئت انتخاب نیست و در نهایت تعدادی فیلم برای داوری به هیئت داوران ارائه میشه. فیلم‌هایی که تهیه کننده اونها اغلب مؤسسات وابسته به نهادهای نزدیک به قدرت مثل سازمان رسانه‌ای اوج هستند. 39مین جشنواره فیلم فجر در حالی برگزار میشه که مشکلی بزرگتر از کرونا در برابر سینمای ایرانه و اونم نرفتن مردم به سینما هاست که در پارسال که سالی پربار هم بوده کل فروش فیلمش کمتر از 300 میلیارد تومان بوده. اونم در حالی که خیلی از اهالی سینما از کارگردان و تهیه کننده گرفته تا بازیگرها به دلیل مشکلات مالی امسال رو به سختی دارن به انتها میرسونن. مونا زاهد کارگردان سینما از تهران با ماست. خانم زاهد، میدونم که شما خودتون هم فیلمی ارسال کرده بودید ولی رد شد، دلیلش چه بود؟
سلام خدمت شما و تیمتون و بیننده های عزیزمون. من دلیل رد شدن فیلمم اینه که پروانه من ویدئو بوده و توی جشنواره فجر توی اساسنامه و آیین‌نامه‌ش و مقرراتش اینه که فیلم هایی که پروانه ویدئو دارن اجازه شرکت توی جشنواره فجر رو ندارن. اشاره کردیم به نهادهایی که در سینما ایران بالاخره نقش پررنگی دارن به خصوص برای در واقع تامین هزینه‌ها. شما به عنوان یک سینماگر مستقل با چه مشکلاتی روبرو هستید؟ والا من واقعا میتونم بگم پدرم در من تا بتونم که هزینه این فیلمو خودم شخصی، کاملا شخصی، یعنی من با خودم فکر کردم که من تمام عمرم یه پسندازی کردم و طبق اینکه همه به من میگفتن اصلا با هزینه شخصی فیلم نساز، با خودم فکر کردم من با این مبلغ میخوام برم یه ماشین بخرم، احساس خوبی بکنم، من با ساخت فیلم احساس بهتری میکنم و حتی اگر اینکه خب قطعا ما سینمای بلندش هم یعنی سینمای خود بدنش هم فروش خیلی خوبی نداره، چه برسه به ما که بخوایم سینمای مستقل کار کنیم که قطعا بینندمون هم خواستر میشه. الان در غرب هم در واقع به خصوص به خاطر این شرایط کرونا بالاخره مشکل سینما رفتن وجود داره، ولی اینجا سرویس های استریمینگ مثلا آمازون و نتفلیکس و اینها هستن که واقعیتش اینه که بعضی از تولیداتشون در حد سینمایی هست. در ایران این شرایط به چه صورتی است؟ میدونم که چند تا پلتفرم در ایران هست. آیا شما میتونید مثلا کارهاتون رو روی این پلتفرم ها ارائه بدین؟ نه، ما همچین امکانی رو برای بعضی از قسمت‌ها داریم ولی همچین امکانی رو برای خیلی از فیلم‌ها نداریم و خب اصلا یکی از مسائلی که بود حتی جشنواره سینما حقیقت که امسال خیلی از بچه‌های مستندساز فیلم‌هاشون رو شرکت ندادن، نگران همین بودن که اگه قرار باشه آنلاین این جشنواره برگزار بشه ممکنه که خیلی از این فیلم‌ها سرقت بشه و دیگه نتونن به راحتی اون امکانی که میتونن از پخشش و اینا داشته باشن و استفاده کنن. من اجازه میخوام ازتون من اول یه صحبتی اینجا بکنم. دلیل اصلی که من تو برنامه‌تون اومدم و دلم میخواد حتما بتونم این حرفا بزنم اینه که من و خیلی از امثال من و دوستایی دین که حالا بخش اعظمش رو سینمای مستقل کار میکنن، این بچه‌ها واقعا همشون حتی من خواستن و به من زنگ زدن که بیایم یه بیانیه‌ای درست کنیم یا یه هشتگی مثلا پیشنهاد من بود که درست کنیم که آقا سینما سینماست و اصلا این پروانه نیستش که بیاد مشخص کنه که اگه فیلم من پروانه‌اش ویدئوییه ولی با تمام ابزار و امکانات سینمایی اگه ساخته شده و حتی عواملش، بعد اینا مثلا بیان فکر کنن که ما به دلیل پروانه مثلا سینما نیستیم. اجازه بدین که خود آدم‌ها، خود فیلم خودش رو انتخاب کنه و مشخص کنه که سینما هست یا نه و من واقعا فکر می‌کنم یه هشتگی باید درست بشه به اسم سینما سینماست. ممنونم از شما. منى زاهد، کارگردان در تهران. اما کرونا نه تنها در سینما که باعث تغییر همه چیز در یک سال گذشته در جهان شده، حالا با اومدن واکسیناسیون امیدها بیشتر شده که شاید زندگی به روال سابق برگرده. یکی از کشورهایی که به سرعت واکسیناسیون رو شروع کرده اسرائیل بیش از نیمی از جمعیت بالای 16 سالش رو واکسینه کرده و گفته شده تا حدود 10 هفته دیگه قرار کل جمعیتش واکسینه بشن. اسرائیل الان به نسبت جمعیتش اولین کشوریه که بیشترین واکسن رو زده، همونطور که در این نمودار مشخصه، ولی سرعت واکسیناسیون از همه کشورها بیشتره و به حداقل 100 تا 150 هزار نفر در روز واکسن میزنن. 2 تا کشور اعلام کردن که کل جمعیت بالای 16 سال رو واکسینه میکنن، اسرائیل و سوئیس، از 3 شرکت فایزر، مدرنا و آسترازنیکا. اما سوالی که پیش میاد اینه که تکلیف فلسطینی ها چی میشه؟ بخش مهمی از قلمرو فعلی اسرائیل اراضی اشغالیه. دولت اسرائیل میگه ما مسئول واکسیناسیون اونها نیستیم که با اعتراض دولت فلسطین و سازمان‌های مدافع حقوق بشر هم روبرو شده. بابک اسحاقی خبرنگار ما از تل‌آویو با ماست. بابک، در چند روز گذشته این بحث بسیار داغ بوده که بالاخره مسئول واکسیناسیون اراضی فلسطینی آیا دولت اسرائیل هست، آیا تشکیلات خودگردان هست یا در غزه مثلا حماس هست؟ آخرین حرفا چیه؟ بله، قبل از اون که در رابطه با فلسطینیان سخن بگم باید بدونیم که امروز تا حد زیادی چشم جهانیان به اسرائیل دوخته شده، زیرا همانطوری که گفتی از 5 میلیون نفری که قرار واکسن دریافت بکنن 2 میلیون نفر واکسن تهیه کردن و دریافت کردن. به طور مثال برای نظم، ترتیب و سرعت این واکسیناسیون اگه بخوام براتون بگم، من ساعتی پیش وارد اپلیکیشنی شدم که یکی از مراکز درمانی
هستش و درخواست برای اینکه واکسن بزنم درخواست نوبت کردم. دقایقی بعد این نوبت را گرفتم و قراره که پنجشنبه این واکسن را بزنم. در هر صورت مسابقه با زمان در اسرائیل ادامه داره و در حالی که واکسینه کردن جمعیت زیادی را اسرائیل انجام داده، ولی هنوز تعداد زیادی هم مبتلا به ویروس کرونا میشن هر روزه. در رابطه با فلسطینیان باید بگم که مناقشه هنوز در اسرائیل فرداد ادامه داره، در حالی که اسرائیل در ابتدا میخواد که تمام جمعیت خودش را واکسن بکنه، ولی خب این را باید بدونه که بدون واکسینه کردن جمعیت فلسطینیان به هیچ عنوان اسرائیل نخواهد توانست که از مسئله کرونا خلاص بشه، زیرا بسیاری از فلسطینیان وارد اسرائیل میشن و در اسرائیل کار میکنن. در هر صورت باید که مسئله فلسطینیان کرانه باختری و نوار غزه حتما حل بشه. در هر صورت شرکت فایزر قول داده که هر هفته مقدار قابل توجهی واکسن را به اسرائیل برسونه تا اسرائیل بتونه تا اواسط ماه مارس تمامی جمعیت کشور را واکسن بزنه. ممنونم از تو بابک اسحاقی در تل‌آویو با ما. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. اشاره بکنم که این برنامه رو بعد از چند ساعت در یوتیوب هم میتونید با زیرنویس فارسی ببینید. تا فردا و تیتر اولی دیگه، بدرود.